تقریبا همه میدونیم که چک لیست چیز خوبیه. چک لیست ها خیلی چیزای خوبی ان. کارهای پیچیده رو میتونیم بشکنیم به کارهای کوچیک، احتمال اشتباه رو کم میکنن، اینکه کارو واگذار کنیم به دیگری رو راحت میکنن برامون. ولی خیلیامون از چک لیست ها زیاد استفاده نمیکنیم. من علی بندری هستم. این کانال یوتیوب بی پلاسه. توی این ویدیو میخوام چند تا از چک لیست هایی رو که ما توی بی پلاس ازش استفاده میکنیم بهتون نشون بدم. توی کتاب چک لیست منیفستو که ما توی بی پلاس تعریفش کردیم خلاصش رو، آقای آتول گوانده میگفت که آدما به دلایل زیادی هست که از چک لیست استفاده نمیکنن. بعضیا میگن چک لیست کارو خیلی پیچیده میکنه. کار ما خیلی ساده تر از این حرفاست، چک لیست پیچیده‌اش میکنه. بعضیا میگن کار ما خیلی پیچیده است، با چک لیست نمیشه کار رو انجام داد. یه دلیل دیگه هم میگفت، خیلی برای من جالب بود. میگفتش که خیلی دوست دارن که اگه یه کار خفنی انجام میشه، یه آدم متخصص سوپر استاری قهرمانانه این کار رو انجام داده باشه. اگه خلبان بگه که نه من این چک لیست رو فالو کردم، فقط همون کاری که نوشته رو کردم، راضی نمیشن. براشون پذیرفتنی تره، جذاب تره که خلبان بگه که من یه کار محیرالعقولی کردم، مثلا که تونستم این هواپیما رو بشونم. اگه بگه نه من فقط چک لیست رو دنبال کردم، همون کارایی رو که اونجا نوشته بود انجام دادم، راضی نمیشن، خوششون نمیاد. بهتره که به جراحه یه معجزه‌ای کرده باشه، در حالی که خیلی وقتا معجزه‌ای در کار نیست. معجزه همین چک لیست است. معجزه کاریه که جراح کرده، اونم اینه که چک لیست رو دنبال کرده، همون کارهایی رو که قبلا تصمیم گرفته بودن انجام بدن دونه دونه و دقیق انجام داده. میگفت این که با دوست داریم یه قهرمانی کارو انجام داده باشه، یه متخصصایی باشن که هیچ کسی نتونه کار اونا رو بفهمه و اونا اون کاره رو کردن که فوت کوزه‌گریه و مثلا این کار انجام شد. این خیلی وقتا باعث میشه که به چک لیست اون اعتمادی رو که باید داشته باشیم نداشته باشیم، اون احترامی رو که باید بذاریم به چک لیست نذاریم. این برای من خیلی حرف جالبی بود. بعد از اون کتابا هم بود، کلا کتاب چک لیست که خوندم، خوشم اومد، بچه‌هامونم توی تیم خوندن، خوششون اومد. منتها درساش رو برداشتیم آوردیم توی کار خودمونم ازش استفاده کردیم. یعنی برای کار پادکست هم یه سری چک لیستایی درست کردیم. گفتیم خب ما این کتابو خوندیم، به دردمون خورده دیگه، عالم بی عمل نباشیم، ببینیم واقعا جواب میده برامون استفاده کنیم. حالا کارهای ما خیلی کارهای پیچیده‌ای نیست توی پادکست، ولی بالاخره جلوی اشتباه رو میگیره چک لیست. اگر باور داریم که میگیره، خودمون هم ازش استفاده کنیم و شروع کردیم استفاده کردن. بعد چون کار ما کار خیلی پیچیده‌ای نیست، چک لیستامون هم چک لیستای پیچیده‌ای نیست. چک لیستای مثلا صنعت هوانوردی اینا ماها طول میکشه، ممکنه که هی تو دیسیپلین‌های مختلف بره، بررسی بشه، بیا تست بشه قبل از اینکه بخوان اجرا کنن. ما فرآیندمون اونقدر پیچیده نیست، چک لیستمون هم طبیعتاً اونقدر پیچیده نیست. منتها واقعا کمکمون کرده. از اون طرف هم اینو میدونیم که این راهنما و دستورالعمل انجام کار نیست. از روی این چک لیست کسی نمیتونه پادکست درست کنه. راهنما چیز دیگریه، دستورالعمل چیز دیگریه. این چک لیست برای کنترل کردن قدم به قدم کاراست. باید مختصر باشه. یادمونه آتول گوانده میگفت باید تو یه صفحه باشه، باید زبانش خیلی شفاف باشه، باید جای شک و شبهه و تفسیر و اینها باقی نذاره. ما هم سعی کردیم که این چیزها رو توی چک لیست‌های خودمون رعایت کنیم. بریم ببینیم 2 تا 3 تا از چک لیست‌های بی پلاس رو با هم ببینیم. خب این اولین چک لیستیه که میخوام نشون بدم. فرم خیلی چک لیست نداره واقعا، ولی در ذات خودش چک لیسته. این تقویم فصل 3 بی پلاس، همه اپیزودهای فصل 3 از اپیزود ون تا اپیزود Enlightenment Now، اینک روشنگری. تاریخش در اومده و عنوان فارسی کتاب و عنوان انگلیسی و نویسنده و اسم نویسنده و ناشر داره یا نداره و همه اینا ربطی به چک لیستش نداره. تا این ستون چک لیست نیست، اطلاعات. از اینجا به بعد ولی چک لیست میشه، چون که مرحله به مرحله کارهایی که ما باید انجام بدیم تا اینکه این اپیزود بیاد و منتشر بشه. کارا چیه؟ یه متن خلاصه باید انجام بشه. هر وقت این انجام بشه، این ستون اون کسی که انجام داده میاد ثبت میکنه. اپیزود باید ضبط بشه. مثلا یه متن یه مرحله ویرایش داره، خلاصه شده دیگه. میتونست این چک لیست 5 برابر این، حداقل 8 برابر این طولانی باشه، ولی نیست. خلاصه شده به مراحل مهم. اپیزود باید ضبط بشه. وقتی ضبط شد، فایل خامش رو باید ادیتور دانلود کنه، باید تدوینش کنه. حالا مثلا اینجا دیگه کار موزیک و اینا رو نیاوردیم،
خلاصش کردیم. اون کسی که داره این چک لیست رو کنترل میکنه یه کسیه که کار رو میده به تدوینگر، براش مهمه که کار میره دست تدوینگر با آهنگساز صحبت میکنه، کار رو میگیره، تدوین میکنه، کار نهایی رو آپلود میکنه توی سرور. برای همین از نظر اون کسی که صاحب این چک لیسته این یه تسکه، یه کاره، تدوین اپیزود. بعد میاد و خروجی نهاییش رو میگیره، اینم باز یه کاره انجام میشه، طراحی پوسترش انجام شده یا نه، آیا این کتابیه که باید تولید بشه، ناشر باید تولید کنه یا نه، اگر لازم داره، بعضیا لازم ندارن، اگر لازم داره انجام شده یا نه. ممکنه این کتاب انتشار امسال باشه، ممکنه این کتاب انتشار قبل باشه، باید ولی بدونیم که این کار انجام شده یا نه، اونا به خط هستن برای انتشار اپیزود یا نه، اسپانسر کارش انجام شده یا نه. به فروشگاه‌های همکارمون اطلاع دادیم که این کتاب رو ما داریم منتشر می‌کنیم، مثلا کتابشو بیارید موجود کنید. لینک خرید کتاب اگه ناشر داره از ناشر باید بگیریم، چون باید بیاریم توی سایتمون بگذاریم. لینک خرید توی سایت‌های مختلف باید بیاریم بگذاریم. یه متنی باید بنویسیم برای معرفی اپیزود، اونو نوشتیم یا ننوشتیم، انجام شد. توی اینستاگرام اطلاع رسانی باید بکنیم، اپیزودو باید منتشر کنیم. بعدی که منتشر شد بعد 2 روز 3 روز، جمعهش مثلا چهارشنبه که میاد، جمعهش توی تلگرام هم باید هوا کنیم. هوا شد، انجام شد، تموم شد، میریم مرحله بعد. در طول سال این رو داریم ما پر میکنیم. مثلا من ممکنه که این کتاب خلاصش زود انجام بشه، همینجا میای اینو سبز میکنیم، معلوم میشه که این انجام شد. اون کسی که کارش ضبط اپیزود میاد، مثلا من میام نگاه میکنم اینو عباس خلاصه کرده همین الان، من میتونم بردارم شروع کنم به بازنویسی و آماده کردنش برای کار ضبط خودم. دیگه با این لازم نیست ما از هم بپرسیم خب اون اپیزود در چه حاله، حالا این چی شد، یه وقت یادمون نره لینک اون. همه اینا اینجا هست. بهجت هم مسئولشه، خودش چک میکنه. اگه یه کسی یه کارشو انجام نداده از رو این میفهمه و میاد یقشو میگیره. این مثلا یکی از چک لیست‌های مهم ماست. یه چک لیست دیگه داریم، این چک لیست انتشار پست مربوط به پادکست، به اپیزود در سایت. اونجا چند تا نکته هست که باید رعایت بشه، ریز ریز بین مثلا ادمین سایت و مسئول کانتنت سایت چند بار رفت و برگشت شده، تبدیل شده به این چک لیست که آقا وقتی میخوام منتشر کنم حواسم باشه که فرمت تیترا باید چی باشه، اسم کتاب باید بدون علائم نگارشی باشه، اینجا باید این کلمات کلیدی رو بنویسم، اینجا نیم فاصله نذارم، توی متن حتما این کلمه خلاصه کتاب رو بیارم، کلمات کلیدی رو با چی از هم جدا کنم. اینا ممکنه خیلی تسکای پیش پا افتاده‌ای به نظر بیاد، ولی به جای اینکه هی بخوای به خودت تازیانه بزنی به مغزت که یادم باشه، یا میذارم تو چک لیست، دیگه اصلا لازم نیست استرسشو بکشم. دفعه دیگه که خواستم منتشر کنم اپیزودو، صاف میرم سراغ چک لیستم، دونه دونه اینها رو نگاه میکنم، تیک میزنم، انجام شد، عنوان کتاب در برچسب هست، انجام شد، میرم مرحله بعدی و تمام. یا یه چک لیست دیگه بهتون نشون بدم، چک لیست مربوط به همین کانتنت یوتیوب. بذارید خود کوچیکش کنم، مربوط به همین یوتیوبه. مثلا ما یه قصه می‌خوایم، یه چیزی رو می‌خوایم بگیم، مثلا ویدیو می‌خوایم درست کنیم، قصه نمک. بعد یه سری چیز داره، متا دیتا داره. متا دیتاش چیا باید باشه؟ باید یه تایتل داشته باشه، باید یه دیسکریپشن داشته باشه، باید کپشن داشته باشه، باید تامنیل داشته باشه، باید یه کاردایی داشته باشه که اشتباه نوشته شده و باید تگ داشته باشه. اون کسی که داره متا دیتا رو آماده میکنه حواسش باید به این باشه، میگه دونه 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 تموم شد. یه تمپلیتی هم، یه فرمتی هم از قبل آماده کردم، اینا رو تو همون میریزم دیگه. هر دفعه لازم نیست بشینم بگم چی بود، متا دیتا می‌خواستم، چی می‌خواستم. با این چک لیست ساده‌تر اون کارم با اشتباه کمتری انجام میشه. اگه یه دفعه مثلا گیتی نبود که کار متا دیتاش رو انجام بده، ما میدونیم چه کارایی باید انجام میشد، میریم همونا رو نگاه میکنیم، دونه دونه از رو نمونه‌های قبلی انجام میدیم. اینا نمونه‌های پیچیده‌ای نبود، واقعا کارهای ما هم کار پیچیده نیست همونطور که گفتم، ولی من فکر کردم که خوبه که چند تا از چک لیستایی که خودمون داریم استفاده میکنیم و به شما نشون بدم که خود ملموس‌تر بشه که ما از این کتاب چه استفاده کردیم. من علی بندری، این کانال یوتیوب بی پلاس، اینجا درباره چیزایی صحبت میکنم که از کتابا یا این طرف اون طرف یاد گرفتم. اگر دوست داشتید سابسکرایب کنید کانال رو، ما از این ویدیوها اینجا بازم داریم، از این به بعدم زیاد میذاریم.